چی میگه این؟ پرسپولیس با تراکتور، سپاهان با مثل کرمان، استقلال هم با کشت و صنعت خلخال. و جوری هم این جدول چیده شده که استقلال تا فینال به لیگ برتری ها نمیخوره. اینجا قسمت جذاب داستانه. پارسال که به تیم لیگ برتری خوردیم یه شورت و سوتین از شما پس گرفتیم. تیم‌های دست پایینی هم وقتی ببریم به شما نمیرسه دهن باز کنید، چون قشقایی گذاشته تو دهنتون. قرعه پادیا به دست پایینی ما رو برد به جام حذفی سال 73، جایی که تیم فتح تهران در حالی که دست یکی بود 6 تا تو جام حذفی گذاشت سرتون. کشت و صنعت پادیا تیمیه که جام‌های آسیاییش با شما لنگیا برابره، پس تیم کوچیکی نیست. تیم پیروزی پیشرفت خوبی کرده، امسال فرصت داره تو 1/16 نهایی جلوی تراکتور حذف بشه. قبلا تو 1/32 قشقایی می‌ذاشتنتون رو حذف شدید.